ضمن درود، ما در فصل ماشین ها یه سری رو عرض کردیم مقدمات نیاز داریم که باید اون مقدمات رو خوب بدانیم. اولین نکته که توی دوره ابتدایی هم داشتینش اینه که اصلا بدانیم ماشین چیست. باید بدانیم به چی میگیم ماشین. دوستان، در ابتدایی که این رو خونده بودید، هر وسیله ای که کار را آسان کند، هر وسیله ای که کار رو آسون کنه. فرض کنید زمانی که شما میخواین در یه نوشابه رو باز کنین و در بازکن ندارین، میایین از یه دونه قاشق استفاده میکنین. اون قاشق داره کار شما رو راحت میکنه. زمانی که پیچی با دست باز نمیشه و شما میایید از مثلا لبه یک چاقو استفاده میکنی، پیچ گوشتی نداری، اون لبه یک چاقو ماشین محسوب میشه. هر وسیله ای که کار را آسان کنه. ضمن این که عزیزان، شما در سال هفتم خود کار رو یاد گرفتید. کار هرگاه بر جسمی نیرو وارد شود و آن جسم در راستای نیرو جا به جا شود، بهش میگیم کار. نیرو ضرب در جا به جایی. اما نکته مهم بچه ها در مورد اینکه ماشین ها کار رو آسون می کنند، آسان کردن کار خودش داستان داره. گاهی وقتا نیرو آن ماشینی که داریم ازش استفاده میکنیم فقط موجب انتقال نیرو میشه. نیروی ما رو منتقل میکنه. فرض کنید انتهای یک سوراخ یه حفره پیچی هست که دست ما بهش نمیرسه. وقتی از یک پیچ گوشتی بلند استفاده میکنی، در این صورت اون پیچ گوشتی یکی از کارهایی که داره برای ما انجام میده و کار رو آسون میکنه اینه که نیرو رو از دست ما به انتهای اون حفره یا سوراخ منتقل میکنه تا پیچ رو بتونه باز کنه. انتقال نیرو. کار دیگری که ماشین ها انجام میدند و کار را آسان میکنند اینه که بچه ها، بسیاری از ماشین ها موجب تغییر جهت نیروی ما میشن. تغییر جهت نیرو. عزیزان، وقتی شما سوار دوچرخه هستی، نیروی پای شما به صورت چرخشی به رکاب وارد میشه. اما ماشین دوچرخه که یک ماشین مرکب هست، حرکت رو در راستای مستقیم انجام میده. زمانی که روی آلاکولنگ میشینید، نیروی شما آلاکولنگ سمت شما رو پایین میبره. اما یعنی شما نیرو رو روبه پایین وارد کردید، طرف مقابلتون روبه بالا میره. تغییر جهت نیرو. روش دیگری که ماشین ها کار رو برای ما آسان میکنند اینه که در بعضی از ماشین ها باعث میشن که مقدار نیرو افزایش پیدا کنه. افزایش مقدار نیرو.
دوستان شما زمانی که یک ماشین پنچر شده و میخوایم ماشین رو بالا ببریم، اگر بخوایم مستقیما نیرو وارد کنیم با دستمون بالا ببریم، باید به اندازه وزن ماشین نیرو وارد کنیم. مثلا فرض کنید جرمش 1200 کیلوگرمه، شما باید 12000 نیوتن وزن خلاف جهت وزن نیرو وارد کنید. نمیتونیم. اما وقتی میایم از ماشینی به نام جک استفاده میکنی، مثلا با یه نیروی کم 100 نیوتنی میتونیم ماشین 12000 نیوتنی رو جابجا کنیم. چطور میشه این کار؟ اون ماشین خاص موجب افزایش مقدار نیرو شده. راه دیگری که ماشین ها به ما کمک میکنن بچه ها، افزایش بعضی از ماشین ها موجب افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو میشن. اینی که نوشتیم عزیزان معمولا خیلی وقتا بچه ها خوب درکش نمی کنن. افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو یعنی، اینو دقت کنید، یعنی ما نیرو را آرام و کم وارد می کنیم، کم جا به جا می شه، اما ماشین باعث می شه نیرویی که ما وارد کردیم خیلی سریع و مسافت بیشتری رو طی کنه. همان دوچرخه رو مثال میزنم. بچه ها وقتی که روی یک سطح افقی شما سوار دوچرخه هستید، وقتی یه رکاب میزنید، یه رکاب نیروی شما یا نیروی پای شما موقع یه دونه رکاب زدن چقدر جابجا میشه؟ مثلا نیم متر. شما یه نیم رکاب که بزنی حدود نیم متر نیروی شما جابجا میشه. اما دوچرخه چقدر جلو میره؟ مثلا 3 متر میره جلو. اینو امیدوارم خوب درک کرده باشید. افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو، من نیرویی که به رکاب دوچرخه وارد کردم نیم متر جابجا شد و آرام جابجا شد، اما دوچرخه خیلی سریعتر حرکت کرد و 3 متر، 4 متر، 2 متر جلو رفت. به این میگیم افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو. اما بچه ها در مورد این روش هایی که ماشین ها دارن کار ما رو آسان میکنن یا به ما کمک میکنن، انتقال نیرو وظیفه همه ماشینا، همه، یعنی شما ماشینی پیدا نمی کنید که موجب جابجایی اثر نیرو، اسم دیگرش جابجایی نقطه اثر نیرو یا همان انتقال نیرو نشه. همه ماشین ها نیرو رو از جایی به جای دیگه منتقل می کنن. اما ستای بعدی، سه روش بعدی، یعنی این ستا، تغییر جهت نیرو، افزایش مقدار نیرو، افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو، اینها دیگه مختص بعضی ماشین هاست، نه همه. بعضی ماشین ها ممکنه تغییر جهت نیرو بدن، بعضی ماشین ها ممکنه افزایش نیرو بدن به ما، بعضی این ماشین ها ممکنه موجب افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو بشه. نکته دیگر که خیلی مهم هست اینه که بچه ها این دوتا روش، یعنی افزایش نیرو و افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو، هرگز به طور همزمان
در یک ماشین وجود ندارند. هیچ وقت با هم توی یک ماشین نیستن این دوتا با هم. یعنی چی؟ یعنی ماشینی که داره نیروی ما را زیاد می کند دیگه افزایش سرعت و مسافت نمیده، حتی کاهش میده، سرعت ما رو کم میکنه. ماشینی که داره به ما افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو میده باعث میشه نیروی ما سریعتر و مسافت بیشتری جابجا بشه، دیگه افزایش مقدار نیرو نداره، نمیتونه نیروی ما رو زیاد کنه، نیروی ما رو تازه کم هم میکنه، که حالا جلوتر در مورد اینها بیشتر صحبت خواهیم کرد و اطلاعات بیشتری به دست خواهید آورد. عزیزان، ما در کل میگیم ماشین ها موجب صرفه‌جویی در کار نمی شوند. در کار یعنی شما 1000 ژول انرژی، نه نیروها، انرژی و نیرو رو قبلا گفتیم قاطی نکنید، 1000 ژول انرژی یا کار، میدانید انرژی و کار یکی هن، 1000 ژول انرژی یا کار به یک ماشین بدید، اون ماشینم 1000 ژول انرژی یا کار به شما پس میده. تو هفتم هم داشتید قانون پایستگی انرژی. اینجوری نیست که شما 100 جول انرژی به یه ماشین بدی، ماشینه بیاد 150 جول انرژی به شما پس بده. قانون پایستگی انرژی این بود تو هفتم خوندی. میتونیم کلمه انرژی رو برای کار هم به کار ببریم. و همین خاطر میگیم ماشین ها هیچ وقت موجب صرفه‌جویی در انرژی یا در کار نمیشن. موجب صرفه‌جویی در نیرو میشن، موجب صرفه‌جویی در زمان میشن، اما موجب صرفه‌جویی در کار نمیشن. اما دوستان، مطلب بعدی در مورد اینه که یه ماشین ساده که شما میخواین یاد بگیرین چه اجزایی میتونه داشته باشه. اجزای یک ماشین، قسمت‌هایی که باید بلد باشید بچه‌ها. این قسمت خیلی مهمه، یعنی یه تست یا یه پرسش تنها میذارم برای اینی که الان دارم میگم، اینقدر مهمه همیشه. اگر این رو قشنگ بلد باشید عزیزان، توی قسمت‌های بعدی ماشین گیر نمی کنید. پس لطف میکنید حتماً این رو بارها روی باطله مینویسین، میکشین، تکرار میکنین تا اساسی بلدش باشید. کوچکترین نقصی توی این مبحث داشته باشید ماشینا رو خراب خواهید کرد. میدونید فصل ماشین ها یکی از مهمترین مباحث فیزیکتون هست. عزیزان، برای اینکه راحت تر درک کنین داستان رو، ماشینی رو که انتخاب میکنم که اجزاش رو توضیح بدم، از ماشین اهرم استفاده میکنم که شما در ابتدایی خیلی باهاش آشنا شدید. فرض کنید بچه ها این یه ماشینه، این یه اهرمه. شما تصمیم داشتید یه سنگی رو جابجا کنید، اومدین یه میله ای، چوبی، چیزی رو اهرم کردین زیرش، یه جسمم قرار دادین زیر این داستان،
و اون سنگ مد نظرتون رو میخواین وردارین. سنگ مد نظرمونم فرض بفرمایید این بوده. میخواین جا به جاش کنیم. درست شد؟ بعد از اینکه جا به جا شد این شکلیش کردین فرض بفرمایین، بعد از اینکه جابجاش کردین این مدلی شده، آورده مثلا جابجا کردی آوردی بالاتر. عزیزان در این داستان ما اولا یه نیروی وارد کردیم در اینجا، اون فلشی که اونجا کشیدم، تا بر نیرویی که این خب دوستان تا اینجا فهمیدیم، گفتیم ما یه نیرویی به این اهرم وارد کردیم تا چیکار کنیم؟ تا بتونیم بر وزن این جسم که داره به اهرم ما وارد میشه غلبه کنیم. عزیزان اولین اجزای هر ماشین این دوتا نیرویی هن که ما به ماشین وارد می کنیم. این نیرو رو با حرف ای نشون می دیم، یا ممکنه در بعضی از سوالات با حروف F1، F2، FE اینجور چیزا نمایشش بدن. بهش می گیم نیروی محرک. این میشه نیروی محرک. لطفاً هیچی ننویسید، فقط گوش کنید. عزیزان نیرویی که ما میخواییم برش غلبه کنیم و اهرم ما دقیقاً به همان اندازه باید نیرو وارد کنه. ببینید وزن جسم داره اهرم رو روپا پایین فشار میده. نیرویی که اهرم وارد میکنه که اونو ببره بالا، اون فلش صورتیه که کشیدن، در واقع نیروی مقاوم ماست که با حرف آر یا مثلا F2 FR نمایشش میدیم. دقیقا با وزن جسم در اینجا برابر است. اینا شد دو تا از اجزای ماشین. اما بچه ها ما در همه ماشین ها چیزی داریم به نام تکیهگاه. دقت کنید تکیهگاه اون نقطه است که سفیدش کردم. اینو باید دقت کنید، تکیهگاه نقطه ای از ماشین است، نه اون مثلثی که زیرش گذاشتم ها، حواستون باشه.
اغلب فکر میکنن اون چیزی که زیر میله گذاشتیم به اون میگیم تکیهگاه. نه، نقطه تماس اون جسم با اهرم، چون تکیهگاه نقطه ای از ماشین است که ماشین به اون تکیه میکنه. قسمت بعدی که باید بلد باشید بچه ها، در یه ماشین فاصله بین تکیهگاه تا جایی که نیروی محرک وارد میشه، نگاه کنی، این محدوده بهش میگیم بازوی تکیهگاه، ببخشید بازوی محرک. بازوی گشتاور نیروی محرک هم بهش میگیم، جلوتر خواهید دید. فاصله نیروی محرک تا تکیهگاه، قطعا اون طرفم یه تیکه خواهیم داشت. اینجا رو میگم با یه رنگ دیگر که مشخص بشه بگم خدمتتون، اگر دقت بفرمایید. این فاصله رو ببینید، به این میگیم بازوی مقاوم. بازوی مقاوم. عزیزان، بازوی محرک را در کتاب‌های مختلف با حروف مختلفی نشون دادن. اینجا ما از ال استفاده می‌کنیم، می‌خونیم ال ای، بازوی محرک. ال ای، دقت کنید ای به صورت اندیس آمده، نمی نویسیم ال ای، این غلطه. ال ای قطعا بازوی مقاوم را هم با ال آر نمایش میدیم. اما آخرین قسمتی که روی یک جزء اجزای ماشین باید بلد باشیم بچه ها، ببینید، اهرم ما اینجا بود، درسته؟ حالت اول اهرم ما این صورتیه بود، بعد رفت اون بالا. عزیزان خوب دقت کنید، نیروی محرک که نیروی دست ما بود در اینجا، از این نقطه آبیه اومد این نقطه پایینیه. نیروی محرک، نیروی دست ما از اینجا جابجا شد اومد تا این پایین. عزیزانم این فاصله رو بهش میگیم جا به جاییه نیروی محرک. جا به جایی نیروی محرک رو با دی ای نمایش میدیم، دی ای. نیروی مقاوممون کجا رفته؟ بچه ها نیروی مقاوم میدانیم اول روی این نقطه بوده، بعد رفته اون نقطه بالایی، رفته اینجا، درسته؟ به این مسیر و فاصله، به این فاصله میگیم
جابجایی نیروی مقاوم و با دی آر نمایشش میدی. جابجایی نیروی مقاوم. خب دوستان، این قسمت هایی که نام بردم و تعریفشون فوق العاده مهمه عزیزان، بی نهایت مهمه، بسیار مهم. در مورد اهرم ها یه دستبندی داشتیم، می دانستیم که اهرم ها به سه نوع دستبندی می شدن: اهرم نوع اول، اهرم نوع دوم و اهرم نوع سوم. اما اهرم نوع اول خودش سه حالت مختلف داشت عزیزان. نوع اول حالت اول، نوع اول حالت دوم و نوع اول حالت سوم. عزیزانم، یکی از ایرادات عمده ای که اغلب بچه ها دوچار میشن اینه که این اهرم های نوع اول حالت اول، حالت دوم، حالت سوم رو با نوع دوم و نوع سوم قاطی میکنن. لطفاً اینا رو خیلی دقیق یاد بگیرید. یکی از بزرگترین ایراداتتون اینه که توی سوال یه شکل بهت دادن اهرم نوع اول حالت دومه، شما تو امتحان میزنی نوع دوم، اینا رو با هم قاطی میکنید. یا اهرمی بهت میدن نوع سومه، شما میزنی نوع اول حالت سوم. لطفاً به اینا خیلی دقت کنید. اما عزیزان، گفتیم که در این جلسه فقط ما میخوایم در مورد اهرم نوع اول یعنی این سه حالت صحبت کنیم. این سه حالت رو میخوایم بررسی کنیم. اما قبل از این که بریم سراغ این سه حالت، یه اشاره ای به مزیت مکانیکی میکنیم. چون در تمام ماشین ها مزیت مکانیکی رو خیلی باهاش کار داریم. عزیزانم، مزیت مکانیکی تعریفش خودش خیلی مهمه. عددی است که نشان میدهد یک ماشین نیروی ما را چند برابر می کند. در مورد هر ماشین عزیزان ما یه عددی داریم به نام مزیت مکانیکی. مثلا میگیم مزیت مکانیکی ماشینی 4 است. یعنی چی؟ یعنی داره به ما میگه که آقا این ماشینه هر چی میخواد باشه باشه، هر نیرویی شما بهش بدید، مثلا 100 نیوتن بهش بدید، این نیرو رو 4 برابر میکنه، میتونه یه وزنه 400 نیوتنی رو برای شما جابجا کنه، یا میتونه بر 400 نیوتن غلبه کنه. مزیت ماشینی 4 است. یه بار میگه مزیت مکانیکی ماشینی 1/5 است. یعنی چی؟ یعنی نیروی ما را، اون ماشین مورد نظر، نیروی ما را 1/5 میکنه.
اگر شما به اون ماشین 100 نیوتن نیرو بدید، اون ماشین بر 20 نیوتن غلبه می کند. ببینید نیروی ما را 1/5 برابر کرد. به این میگه مزیت مکانیکی. حالا برای محاسبه مزیت مکانیکی فرمولی داریم، مزیت مکانیکی مساویه با نیروی مقاوم تقسیم بر نیروی محرک، یا بازوی محرک LE تقسیم بر LR، یا جابجایی نیروی محرک تقسیم بر جابجایی نیروی مقاوم. خب عزیزانم، توی فرمول مزیت مکانیکی پس لطفاً دقت بفرمایید، R تقسیم بر E نیروی مقاوم تقسیم بر نیروی محرک، بازوی محرک تقسیم بر بازوی مقاوم، یا جابجایی نیروی محرک تقسیم بر جابجایی نیروی مقاوم. اینا فرمولای مزیت مکانیکی. اما میریم سراغ اهرم نوع اول. اهرم نوع اول گفتیم 3 حالت داره. فعلا حالت اول. عزیزانم خوب دقت کنید، اگر این اهرم باشه، این نیروی مقاوم، این نیروی محرک. اهرم نوع اول این سه تا حالت رو داره، یا تکیهگاه این وسطه، یا تکیهگاه به نیروی مقاوم نزدیکه، یا تکیهگاه به نیروی محرک نزدیکه. سرعت کمتر میشه وقتی سفر رو شیر میکنیم. خب حالا اهرم نوع اول، حالت اول یعنی این حالت وسط. اهرم نوع اول حالت اول به این شکله. تکیهگاه دقیقاً وسط. وقتی تکیهگاه وسط باشه بچه ها، بازوی محرک یعنی فاصله تکیهگاه تا نیروی محرک، و بازوی مقاوم یعنی فاصله تکیهگاه تا نیروی مقاوم. در اهرم نوع اول حالت اول همون جور که میبینیم تکیهگاه وسطه، پس دوتا بازو با هم برابرند، LE مساویه با LR. وقتی بازوها با هم برابرن، طبق فرمول مزیت مکانیکی که می گفتیم مزیت مساویه با LE تقسیم بر LR، وقتی صورت و مخرج برابر باشن، پس مزیت میشه 1. مزیت مکانیکی 1. وقتی مزیت مکانیکی 1 نتیجه میگیریم آن ماشین علاوه بر انتقال نیرو فقط با تغییر جهت نیرو کمک میکند. فقط تغییر جهت نیرو. بهترین مثال برای اهرم نوع اول حالت اول، اللاکلنگ و ترازوی دو کفه‌ای. اینا بهترین مثال‌های اهرم نوع اول حالت اول هستن. حالا میریم سراغ اهرم نوع اول حالت دوم. اهرم نوع اول حالت دوم بچه ها اینجاست، اینا این بالا تکیه‌گاه اونجاست.
نیروی مقاوم، نیروی محرک و تکیهگاه که به نیروی مقاوم نزدیک شده. بازوها رو اگر بخوایم روی شکل نشون بدیم، این میشه ال آر، اینم میشه ال ای. عزیزانم ال ای بزرگتر از ال آر. وقتی ال ای بزرگتر از ال آره، آفرین نر عزیزانم، مزیت بیشتر از یک. مزیت بیشتر از یک یعنی ماشین با افزایش نیرو به ما کمک می کند. البته تغییر جهت هم داره، نیروی محرک رو رو به پایین بیاریم، جسممون میره رو به بالا، پس افزایش نیرو داره، تغییر جهت هم داره. عزیزانم اهرم نوع اول حالت دوم بهترین مثالش خانواده انبردست ها هستند. انبردست، سیمچین، گاز، میخکش. و یه مثال خیلی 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 خوبش الان میکشم براتون. جا کم بود، یه ذره بیریخت شد. حتما باید بگید، نام ببرید که حتما باید نوع قیچی معلوم بشه. قیچی فلزبری، قاطی نکنید. قیچی فلزبری، فقط قیچی فلزبری از بین قیچی ها. در قیچی فلزبری عزیزانم تیغه ها که میخواد فلز رو بگیره و ببره، بازوی مقاومه LR، دسته ها بازوی محرکه LI. قیچی فلزبری که با افزایش نیرو کمک میکنه. اما اهرم نوع اول حالت سوم، این دفعه تکیهگاه اومده به نیروی محرک نزدیک شده. بچه ها در این اهرم، بازم دقت کنید بچه ها، تمام این آموزش هایی که الان دارم میدم تو امتحان وقتی بهتون ماشینی میده باید اینا رو روش پیاده کنید. یعنی اول بازوها رو تشخیص بدی، بگی آقا ای ال ای، ای ال آر. یعنی این مراحل رو باید طی کنید. یهویی مثلا بری آخرش بگی آقا نیروی مقاوم میشه انقدر، یهویی بگی مزگت مکانیکی میشه فلان، نمره نمیگیره. اینا رو اول باید نشون بدی، بعد تأکید کنی که ال ای کوچیکتر از ال آره، بعد نتیجه بگیری طبق فرمول مزگت مکانیکی ال ای تقسیم بر ال آر، چون صورت کوچیکتر میشه پس مزیت کمتر از یک. وقتی مزیت کمتر از یک یعنی ماشین علاوه بر این که تغییر جهت رو داره، نگاه کنید
نیروی محرک بیاد پایین، نیروی مقاوم میره بالا، تغییر جهت رو داره. علاوه بر اون با افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو کمک میکنن. علاوه بر تغییر جهت نیرو با افزایش سرعت و مسافت. عزیزانم خوب دقت کنید، خوب دقت کنید. این اهرم نوع اول، حالت سوم. این اهرم. حالا فرض کنید من این نقطه رو میارم پایین، یعنی اومد اینجا، این شکلی شد. نیروی محرک، نیروی دست من انقدر جابجا شد، نیروی مقاوم از اینجا رفت اینجا، یعنی انقدر جابجا شد. عزیزان به این میگیم افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو. هرگاه در ماشینی نیروی محرک، یعنی این نیرو، این نیرویی که اینجا وارد کردم، هرگاه نیروی محرک کمی جابجا شود و آرام جابجا شود، اما نیروی مقاوم آر زیاد جابجا شود و سریع جابجا شود، به این اتفاق میگیم افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو. این معنی افزایش سرعت و مسافته. یه مثال دیگر برای افزایش سرعت و مسافت بزنم، چون این رو معمولا اغلب بچه ها خیلی سخت میفهمنش. عزیزان سوار دوچرختون هستید روی یک زمین صاف، پای شما نیروی محرک است، پای شما نیم متر جابجا میشه و رکاب میزنه، اما دوچرخه که نیروی مقاوم محسوب میشه، وزنش نیروی مقاومه، 3 متر جابجا میشه. نیروی محرک پای شما نیم متر جابجا شد، اما نیروی مقاوم وزن دوچرخه 3 متر جابجا شد. به این میگیم افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو. عزیزانم مثالشو دقت کنید. بهترین مثال این ماشین قیچی خیاطی یا قیچی سلمونی است. قیچی سلمونی یا قیچی خیاطی اهرمه. نوع اول، حالت سومه. نگاه کنید. این بازوی محرک بود، این بازوی مقاوم. اینجا هم نگاه کنید. بازوی محرک LE، بازوی مقاوم LR. عزیزانم در قیچی خیاطی، قیچی سلمونی، قیچی کاغذبری، قیچی چمنزنی، شما ممکنه به دسته های قیچی نیروی 20 نیوتن وارد کنید، اما تیغه های قیچی، آها بله مرسی، دست، اما تیغه های قیچی ممکنه 5 نیوتن نیرو وارد کنه. یعنی به جای اینکه نیروی ما رو زیاد کنه کمش کرد. ببینید 20 نیوتن ما رو کرد 5 نیوتن فقط. اما در عوض چیکار میکنه؟ سرعت و مسافت رو زیاد میکنه، سریعتر کار میکنه. در واقع ما اگر فرض کنید اینجا مو باشه، مو، پارچه باشه، کاغذ باشه، ما برای بریدن مو و کاغذ و پارچه نیروی زیاد نمیخوایم، همون 5 نیوتن بسشه، در عوض میخوایم سریعتر کار کنه. به همین خاطر با افزایش سرعت و مسافت اثر نیرو به ما کمک. این در مورد اهرم نوع اول، نوع اول حالت اول، نوع اول حالت دوم و نوع اول حالت سوم.